چرا؟ آخه موقع راه رفتن دست به دیوار. من دوست دارمت، به من نگاه کن، رو تو بر نگرد، به این خونه تابوتو بر نگرد. ما داغ پیغمبر رو تازه دیدیم، ما تازه تشییع جنازه دیدیم. آخه 2 ماه مشکلامو حل نکردی، 2 ماه زینب رو بغل نکردی، 2 ماه دور شده از آرزوهاش، 2 ماه شونه نزدی به موهاش. خانوم هم تو جوونی هم علی جوونه، زنده بمون علی زنده بمون. امام رضا منو ببخشن برای این بیت، سریع میگم رد میشه. تنهایی مدیدی و تنها شدی، خیلی شبیه پیر زنها شدی. چرا؟ آخه موقع راه رفتن دست به دیوار. چرا؟